موضوعی که میخوایم در موردش توی این فصل و فصل آینده صحبت بکنیم در رابطه با رویه بوت سیستم عامل و همینطور نحوه راه اندازی سرویس های مختلف توی سیستم عامل لینوکس است. یکی از اتفاقاتی که یا بهتر بگم یکی تغییراتی که توی Red Hat و CentOS ورژن 7 بعد اتفاق افتاده اضافه شدن سیستم دی هست که سیستم دی مسئول راه انداختن و استارت زدن سرویس های مختلف و برنامه های مختلف توی لینوکس هست که جایگزین با معماری قبلی خودش به اسم سیسوی اینیت شده که ما دیگه توی ورژن 7 سنتو اس و رد هات به بعد ما دیمن سیستم دی رو به عنوان سرپرست تمامی پروسس ها در حافظه داریم. اگر بخوایم به طور کلی سیستم دی رو معرفی بکنیم، سیستم دی عملا یک سرویس منیجریه که کاربردش برای این هستش که ما بتونیم خرط و پرت های مختلف رو تو لینوکس استارتش رو بزنیم و همین که این خیالمون راحت باشه که یه دیمنی هست که حواسش به این پروسس ها هستش که اگر به هر دلیل حالا استاف بشن یا مثلا اتفاق بیفته یه سیگنالی بیاد اینها این سرویس منیجر اونها رو هندل میکنه. حالا اون چیزی که ما بهش در مورد چیزهای مختلف اون خرت و پرت هایی که گفتیم که سیستم دی وظیفه داره که اونها رو منیجش بکنه به یه سری واحد های اطلاق میشه به اسم یونیتس که حالا انواع مختلف یونیت ها توی سیستم دی وجود دارن که یکی از مهمترین اونها سرویس هست که عملا وظیفه این رو داره که سرویس های مختلفی رو که ما توی لینوکسمون داریم برامون استارت بزنه با توجه به حالا کانفیگی که براش انجام میشه چه برنامه‌ای رو با چه مودی با چه سطح دسترسی مثلا اجرا بکنه توی حافظه بیاره اگر مثلا اروری اتفاق افتاد یا یه لاگی رو توی استاندارد آوتپوتش ثبت کرد باهاش چه رفتاری نشون بده و کارهای مختلف این چنینی که میتونه برای سرویس ها این کار رو برامون انجام بده. ما برای اینکه بتونیم لیست حالا یونیت های مختلف رو ببینیم میتونیم از طریق کامند سیستم CTL فاصله داش تی فاصله هلپ ببینیم که یونیت های مختلفی داریم از جمله سوکت، مانس، تارگت و چیزهای مختلف دیگه که لیستش رو در اسلاید بعدی میبینیم. الان به عنوان مثال یونیت هایی که وجود داره توی سیستم CTL که میتونیم ما از اونها استفاده بکنیم کانفیگشون بکنیم یونیت سرویس هست، یونیت سوکت هست، یونیت تارگت، دیوایس، ماونت، آتو ماونت، اسنپشات، تایمر، سواب، پت، اسلایس و اسکوپ هست که هر کدوم اونها رو برای اینکه بتونیم باش آشنا بشیم میتونیم به لینوکستون مراجعه بکنید بزنید من سیستم دی دات مثلا اون یونیتی که میخواییم در موردش اطلاعات جمع بکنیم مثلا فرض کنید سرویس که بهتون میگه که این یک سرویس یونیت کانفیگوریشنه و توی قسمت دسکریپشنش بهتون توضیح میده که برای چه کاری هستش با چه کانونشن نیمینگی ساخته میشه کارش چیه چه آپشن هایی میپذیره و الی آخر یا مثلا من سیستم دی دات مات که مانت یونیت عملا یک جایگزینیه برای همون فایل /etc/fs تبی که داشتیم برای اینکه موقعی که لینوکسمون بوت میشد رو میخواستیم فرضاً مانت پوینت هامون رو مشخص بکنیم که تو زمان بوت اون مانت پوینت ها تعریف بشه عملا با اومدن سیستم دی یواش یواش /etc/fs تب کنار میره و احتمالاً از توضیحای ورژن بعدی حذف میشه و مانت یونیت جایگزین /etc/fs تب میشه و دیگه یونیت هایی که میتونیم اینطوری بررسیش بکنیم. یکی از بهترین ویژگی هایی که
سرویس یونیت توی سیستم دی برای ما فراهم میکنه در مقایسه با معماری قبلی که برای این کار استفاده میشد توی سنتو اس قبل ورژن 7، امکان این هست که سیستم دی برای ما یک واسط مشترکی رو برای راه اندازی سرویس های مختلف طراحی کرده که ما از طریق این واسط و این قوانین و رول هایی که میتونیم تعریف بکنیم میتونیم بیایم هر پروسسی رو به راحتی بیایم فرضاً دیمنایزش بکنیم یا اونها رو موقعیم توی حافظه بکنیم که اگر نیاز داشته باشیم یه سرویسی رو بعضاً خودمون کار سرویس کردنش رو انجام بدیم این کار رو برامون خیلی ساده کرده. یعنی که اگر مثلا به توضیح قبلی ورژن 7 اگه مثلا مراجعه میکردین یه ساختاری داشت به اسم SysVNet Script که یه شاخه خاصی وجود داشت به اسم /etc-init.d که شما میومدین اگر میخواستین سرویسی رو راه اندازی بکنین توی زمانی که لینوکستون بوت میشه مجبور بودیم اونجا بیاین با شل اسکریپت سرویس خودتون رو راه اندازی بکنین، مثلا برای استارتش مثلا اگر آپشنی اومد خودتون یه واکنشی نشون بدین، برنامه رو وارد حافظه بکنین، اگر مثلا درخواست استاپ اومد خودتون با یک مکانیزمی برید اون برنامه‌ای که الان تو حافظه هست رو پروسس آیدیش رو پیدا بکنید و مثلا بهش سیگنال سیک ترم بفرستید، یا مثلا اگر آپشن استاتوس اومد خودتون باز با یه مکانیزمی که دارین و پی آی دی برنامه‌ای که اجرا کردین رو یه جایی برای خودتون ثبت کردین میرفتین اون رو چک میکردین که ببینین که آیا اون برنامه الان تو حافظه هست در حال رانینگه یا اینکه نه مثلا متوقف شده. در حالی که این کارها دیگه واقعا توی سیستم دی نیاز نیست و توی معماری قبلی سیسمی اینید عملا هر کسی که یه سرویسی رو طراحی میکرد یا برنامه رو مینوشت خودش موظف بود که مسئولیت سرویس کردن اون برنامه رو به عهده بگیره با توجه به حالا یه شل اسکریپتی که مینوشت و توی شاخه ETC اینید دی میذاشت و بعد مشخص میکرد که این سرویس حالا تو چه مودایی از لینوکس که قرار بالا بیاد قرار اجرا بشه. این وظیفه اون آدم بود که بیاد این کار رو انجام بده. در حالی که توی ساختار سیستم دی ما یک ساختار استاندارد مشترکی رو داریم که به راحتی با تنظیم کردن چند تا آپشن شما هر نوع برنامه‌ای که داشته باشیم با انواع اقسام روش‌هایی که حالا اینا خود برنامه‌شون رو دارن دیمنایز می‌کنن شما میتونید اون رو تبدیل به سرویس بکنید و راه اندازی بکنید. شاخه دیفالتی که برای قرار دادن یونیت فایل های سیستم دی هست شاخه /usr/lib/systemd/system هست. البته یه شاخه دیگه هم وجود داره به اسم /lib/systemd/system که توی اون شاخه هم میتونید یونیت فایلاتون رو قرار بدین. اگر دوست داشته باشین یه چند تا آپشن مثلا خاصی رو از یک سرویس یونیت فایل اوورایدش بکنید توی شاخه /etc-systemd-system هم میتونید بیاد به اسم همون یونیت فایلتون یک فایل اونجا درست بکنید اون آپشن خاصی رو که میخواید اوورراید بکنه کانفیگ اصلیتون رو اینجا اعمال بکنید و کانفیگایی هم که در زمان ران تایم اعمال میشن و جنریت میشن عمدتا توی شاخه /run-systemd-system ساخته میشن که توی این شاخه معمولا به خاطر به جهت حالا backward compatibility هنوز سیسوی اینیت به طور کامل توی رد هت 7 به بعد حذف نشده، به خاطر همین ممکنه یه سری اسکریپت های شما مثلا یا یه سری برنامه های یا یه سری سرویس هایی رو نصب بکنید که هنوز هم که هنوزه با روش سیسوی اینیت بخوان سرویسشون استارت بشه و طبق همون رویه گذشته توی ورژن های قبل ورژن 8 ورژن 7 یه شل اسکریپتی رو به شاخه ETC init دی کپی بکنن و براش حالا بر اساس مفهوم قدیمی تر ران لول ست بکنن و بخوان اجراش بکنن که در این صورت خود سیستم دی میاد اون اسکریپت رو میخونه و on the fly اون رو تبدیل به
یه سرویس یونیت میکنه توی استش ران سیستم دی که از اون طریق میتونید اون رو ببینید. توی اسلاید بعدی ما یک نمونه از یه سرویس یونیت از یه سرویسی رو قرار دادیم که میتونیم اون رو با هم بررسی بکنیم. این سرویس یونیت برنامه VSFTPD هست که یه FTP سرور خیلی ساده توی لینوکسه. این فایل توی شاخه حالا اگر دیمنش رو نصب بکنید یا اون پکیجش حالا واسه ابزار یام یا حالا RPM یا خودتون حالا برید مثلا پکیجش رو بگید کامپایل بکنید، در نهایت شما یه سرویس فایل خواهید داشت از این دیمن که توی شاخه /usr/lib/systemd/system به اسم vsftpd.service قرار داره که سرویس یونیت ها عمدتاً سه بخش اصلی دارن، بخش یونیت، بخش سرویس و بخش اینستال. بخش یونیت مشترک بین همه یونیت فایل های سیستم دی، بسته به اینکه چه یونیتی دارید استفاده میکنید، اگر مثلا سرویس شما یک بخش سرویس دارید یا اگر مثلا مانت یه بخش مانت دارید یا بخش مثلا تایمر یه بخش تایمر دارید که هر کدوم کانفیگ مرتبط با خودشون رو دارن. اونهایی هم که قرار یونیت هاشون هر بار وقتی لینوکستون بوت میشه لود بشن یه بخش اینستال دارن، البته این یکی از روش های اجرا کردن یه یونیت فایله که میتونید بخش اینستال رو بذارید و به یک تارگت فایلی که تو زمان بالا اومدن لینوکس لود میشه اون رو منتصبش بکنید که وقتی اون تارگت فایل اجرا میشه بیاد تمام یونیت فایلایی که حالا تو زیر مجموعه اون تارگت محسوب میشن استارت بشه. تارگت البته کاربردهای خیلی فراوانی داره ولی حداقل امکانی که برامون فراهم میکنه اینه که به راحتی ما میتونیم اون امکانی که ران لول توی مدل سیسپی یونیت به ما میداد که ما حالا میتونستیم ران لول های مختلف داشته باشیم، مثلا فرض بکنیم ران لول فقط متنی داشته باشیم یا ران لول یه شماره ای باشه مثلا عدد 5 که اگر با ران لول 5 بیایم بالا مثلا لینوکسمون تو مود گرافیکی بیاد بالا، یا مثلا یه ران لول فرضاً 2ی وجود داشته باشه که اگر با ران لول 2 بیایم بالا توی یه فضای متنی بیایم بالا که نتورکینگمون فرضاً دیسیبل باشه و یه سری آپشن های این شکلی رو ما به راحتی میتونیم با تارگت های مختلف شبیه سازی بکنیم. توی اسلاید بعدی یه سمپل از مانت یونیت میبینیم. مانت یونیت دقیقا جایگزین /etcfstab هست که ما از این طریق میتونیم بیایم مانت پوینت هامون رو به واسطه مانت یونیت فایل تعریف بکنیم. همونطور که در اسلاید قبلی گفتم ما یه بخشی داریم به اسم یونیت که مشترک برای همه یونیت فایل های سیستم دی و بخش اینستال حالا اگر نیاز باشه موقعی که لینوکسمون بوت بشه بالا بیاد رو توی بخش وانتد بای متصلش میکنیم به یکی از تارگت ها. حالا در مورد تارگت توی اسلاید مفصل در موردش صحبت میکنیم و بسته به اینکه چه یونیتی داریم، حالا چون این یک ماونت یونیت هست یک سکشنی به اسم ماونت داریم که توی وسط صفحه نشون داده میشه که باید به 4 سوال جواب بدیم: what, where, type و options، که اولا چی رو میخواییم مانت بکنیم، کجا میخواییم مانتش بکنیم، خود اون چیزی که حالا داریم مانت میکنیم فایل سیستمش چیه که از طریق تایپ مثلا مشخص میکنیم، حالا tempfs، xfs یا مثلا چیزهای مختلف مثلا dev tempfs و sysfs و procfs و چیزهای مختلفی که وجود داره و options اگر نیاز باشه که آپشنی هم set بکنیم. برای month point ها عمدتا ما از target local-fs استفاده میکنیم که این target عمدتا وظیفه داره چیزهایی که مرتبط با file system هستن رو تو زمانی که linux داره boot میشه رو بگیره load بکنه. خب تا همینجا به سراغ linux همون میریم تا یه بررسی بکنیم از چیزهایی که یاد گرفتیم. من به واسطه کامند systemctl میتونم یونیت هایی که در مورد سیستم دی دارم رو بررسی بکنم باش.
مثلا خب میتونیم اصلا با منوال سیستم سی تی آی شروع کنیم. کامند سیستم سی تی آی هست که توضیحش گفته کنترل سیستم دی سیستم ان سرویس منیجر. خب به بخش کامندزش مراجعه میکنیم که ببینیم که چه آپشنایی داریم. با آپشن لیست یونیت میتونیم لیست کل یونیت فایل هایی که توی سیستم دی تعریف شده رو ببینیم. با لیست ساکت میتونیم فقط لیست یونیت فایل های ساکت رو ببینیم. لیست تایمرز همینطور. تایمر هم جزء یونیت فایل هاییه که قراره که ETC قراره که عملا دیمن کرون تب رو بازنشسته بکنه و عملا دیگه ما برای مثلا اسکیجولینگ تسکامون به جایی که بریم تو شاخه مثلا ETC کرون تب یه دونه برنامه تعریف بکنیم و زمان بندی براش معرفی بکنیم، میتونیم عملا یک یونیت فایل تایمر بنویسیم و توی شاخه‌ای که توی اسلاید قبلی عرض کردم خدمتتون قرار بدیم که براش تعریف بکنیم که طبق چه زمانی چه برنامه‌ای رو برای ما اجرا بکنه. کامند های استارت رو که قبلا دیدیم برای استارت زدن حالا یونیت هامون استفاده میکنیم، یک کاربرد رایجش برای همون سرویس ها هستن. مثلا ما میخواستیم دیمن SSHD رو استارت بکنیم، میزدیم سیستم CTL استارت SSHD. یا اگر میخواستیم یه دیمنی رو متوقف بکنیم با کامند استاپ این کار میکردیم، یا با کامند ریلود مثلا سیگنال سیک هاپ رو ارسال میکردیم که اون برنامه اگر حالا این سیگنال رو بتونه هندل بکنه بره و کانفیگ خودش رو مجددا بخونه و تغییرات رو بدون اینکه پروسسش رو متوقف بکنه اعمال بکنه. ریستارت هم که مشخص سیک ترم رو یا سیگنال 15 رو برای اون پروسس ارسال میکنه و مجددا اون برنامه رو استارت میزنه که به این واسطه برنامه کانفیگش رو مثلا از نو بخونه و اجرا بشه. که توی باز هم مدلای قبلی همون سیسفینیت ما برای استارت و استاپ و ریلود و ریستارت کردن خودمون موظف بودیم که حالا اون کسی که قرار بود اون بالاخره اون سرویس رو راه بندازه موظف بود که اون شل اسکریپت رو جوری بنویسه که بتونه استارت رو هندل بکنه، استاپ رو هندل بکنه، ریلود رو هندل بکنه، ریستارت رو همینطور، استاتوس رو همینطور الی آخر. منتها سیستم دی اینا رو بیلتین میفهمه چون که خودش داره برنامه رو استارت میزنه و قطعا میدونه که وقتی برنامه رو استارت زده چه پی آی دی رو از سیستم عامل دریافت کرده. بنابراین وقتی شما کامند استاپ میفرستین اون میدونه که اصلا اون برنامه و چه پی آی دی توی حافظه اومده که اگر قرار بشه مثلا استاپش بکنه بعد چه پی آی دی رو استاپ بکنه، یا اگر قرار بشه ریلود بکنه خودش میدونه پی آی دی اون پروسس چی هست، اصلا اون پروسس الان زنده هست یا نه که بخواد سیگنال سیگ هاپ رو بهش ارسال بکنه. آپشن های دیگه ای هم وجود داره که میتونیم دونه دونه اونا رو بررسی بکنیم. کامند آیسولیت رو داریم. این عملا برای جابجا شدن به تارگت هایی هستش که بخوایم از طریقش یونیت های مختلف رو مثلا که تو زیر مجموعه اون تارگت قرار میگیرن اجرا بکنیم. مثلا فرض بکنیم که چون هنوز من تارگت رو توضیح ندادم، فرض بکنید که شما میخواین از مود مثلا متنی لینوکستون که فقط به شما یه شل میده سویچ بکنید برید به مود مثلا گرافیکال. اگر روی لینوکستون مثلا گرافیکال نصب باشه اون موقع شما مثلا تارگت گرافیکال رو آیسولیت میکنید و بعد مثلا شما از مود فقط متنی لینوکستون سویچ میکنید میرید به مود گرافیکال، یا مثلا رو مود گرافیکال لینوکستون هستین و میخواین از مود گرافیکال سویچ بکنید برید به مود متنی که با فراخونی کامند آیسولیت مثلا میگید سیستم سیتیل آیسولیت مالتی داش یوزر دات تارگت یا سیستم سیتیل آیسولیت گرافیکال دات تارگت از سیستم دی میخواین که اون تارگت فعلی که الان رانینگ هست رو متوقف بکنه و یونیت هایی که زیر مجموعه تارگت هستن رو اجرا بکنه که با ران شدن سرویس های مختلف و سویچ کردن به اونها ما بتونیم مثلا مود او اس مون رو عوض بکنیم. با کامند کیل میتونید یه سیگنال خاصی رو از طریق سیستم دی به یک
پروسس ارسال بکنید. از طریق کامند استاتوس میتونید وضعیت رو ببینید. شو میتونید تمام تک تک پارامترهایی که سیستم دی برای اون یونیت فایل میشناسه رو لیست بکنید. با سیستم سیتیل کت یه سرویس یونیت شما میتونید عملا انگار که خودتون برید مثلا توی شاخه SHUSR lib system دی سیستم اون یونیت فایل رو کت بکنید. میتونید بگید سیستم سیتیل کت مثلا SSHD، خودش براتون دیفالت میره فایل سرویس یونیتش رو فرضاً باز میکنه و بهتون نشون میده، حالا بسته به اینکه یونیت فایلتون چی هست. و آپشن های دیگه، لیست داش دیپندنسیز که میتونید ببینید که یه دونه سرویس برای ران شدن چه دیپندنسی هایی داره که میتونید اینجا داشته باشید. یا سیستم سیتیل اینیبل که اینیبل عملا باعث میشه که با توجه به سکشن اینستالی که برای اون سرویس یونیت یا حالا هر یونیت فایلی که تعریف شده وجود داره، برای شما این امکان رو فراهم میکنه که اون یونیت فایلی رو که شما اینیبل میکنین توی ریبوت بعدی لینوکستون اون یونیت فعال بشه. الان مثلا من اگر وقتی سرویس آپاچیمون رو نصب کردم سیستم سیتیل استارت HTTPD میزنم، الان دیمن HTTPD من استارت میشه و شروع میکنه به کار کردم و ویب سرور من روی سرویس میاد بالا. منتها اگر من لینوکسم ریبوت بکنم دفعه بعد HTTP دیگه توی حافظه نیست و نیازی که من مجددن سیستم سیتیل استارت HTTPD رو بزنم. اگر بخوام کاری بکنم که خود این استارت شدن این سرویس به ازای هر بار بوت شدن لینوکس پرزیست بشه، من میتونم از طریق کامند سیستم سیتیل اینیبل اون سرویس این کار رو بکنم که بتونم دفعه بعد که لینوکس هم بوت میشه اون سرویس رو فعال بکنم. حالا کلیت کاری که اینیبل انجام میده این هستش که توی خود شاخه SHUSR lib system دی اگر نگاه بکنید میبینید که فایل های تارگت یه دایرکتوری دارن به اسم .wans که درون اون شما وقتی میاد سرویسی رو یا یونیت فایلی رو اینیبل میکنید، با توجه به سکشن اینستالی که داره و وانتد بایی که داره، میره یه سافت لینک توی شاخه .wans اون تارگت به خود یونیت فایل میسازه که زمانی که لینوکس داره بوت میشه با توجه به حالا تارگت فایل هایی که براش تعریف شده که دونه دونه اونها رو اجرا بکنه و یونیت فایل هاشون رو استارت بزنه، به اون سرویس ها هم برسه و اونها هم جزئی از دیپندنسی اون تارگت قرار بگیرن که تو زمان بالا اومدن لینوکس اون سرویس هم اجرا بشه. البته تا یه چند لحظه دیگه این رو من بهتون نشون میدم موقعی که داریم در مورد تارگت صحبت میکنیم. دیسیبل هم دقیقاً عکس همین کار رو انجام میده. کاری که انجام میده اولا اینه که اون سیمبولیک لینکی که توی شاخه .wans اون تارگت فایل وجود داره رو پاک میکنه. اتفاقی که میفته به زبان ساده اینه که دفعه بعد لینوکستون رو ریبوت بکنی، اگر سرویس مثلا خاصی رو یا یونیت فایل خاصی رو دیسیبل کرده باشین، توی نکست ریبوتتون اون سرویس دیگه فعال نمیشه به صورت خودکار. یا مثلا با آپشن is-enabled میتونید چک بکنید اصلا یه سرویس enable هست یا نه، که بهتون میگه که الان این سرویس enable هست یا نیست. و آپشن های دیگه که اون رو به عهده خودتون میذارم که میتونید بعدم بیاید اینجا رو بررسی بکنید. برای مثال من الان میام سیستم سیتیل استاتوس میزنم. حتی استاتوس خالی هم اگر بزنید به شما لیست یونیت فایل هایی که الان در حال اجرا هستن رو نشون میده. مثلا من الان اگه اینجا HTTPD رو سرچ بکنم، نمیدونم الان استاپ شده یا نه، سیستم سیتیل استاتوس HTTPD الان هست، تا به یه اسم دیگه ای ممکنه بوده باشه. بله همینجا هست اصلا HTTPD.service میبینید که الان فعاله و داره کار میکنه. سیستم سیتیل استاتوس HTTPD هم میتونم وضعیت خود دیمن رو ببینم. همونطور که میبینید اینجا این دیمن دیسیبل هست به صورت پیش فرض و
اگه من با is enabled هم چک بکنم هم میبینید disable، این معنیش اینه که من اگه دفعه بعد ریبوتش بکنم لینوکسم رو HVD استارت نمیشه. با سیستم سیت کت HVD من میتونم یونیت فایل HDBD رو که روی شاخه USR lib system d system HDBD.service هست رو ببینم که اینجا تو یونیتش میبینی یه دسکریپشنی گذاشته با تیکه after force کردی که حتما این سرویس باید بعد از فعالسازی حالا مجموعه یونیت های نتورکینگ ریموت FS و NSS لوکاب اجرا بشه که داره تقدم و تأخر اجرا شدن یونیت ها رو با این کار تعیین میکنه نسبت به دیمن خودش. چون از اونجایی که این یک سرویس یونیت هست با همین دات سرویس آخرش اینو متوجه میشیم، یه سکشن سرویس هم داریم که مدل اجرا شدن دیمنش رو میگه. مثلا اینه که دیمن استارت میشه، کامند که اجرا میکنی اینه که بعد بری از شاخه USR spin دیمن HDBD رو اجرا بکنی و پارامتر options رو، حالا اصلا یه متغیری که طبعا از environmental file داره میاد رو برش set بکنی و option dashd foreground رو ارسال بکنی. یا اگر مثلا سیگنال seek hop اومد، کاری که باید بکنی اینه که به دیمن HDBD option هایی که درون environmental file etc.sysconfig.hdbd هست رو اینجا include بکنی و parameter dash k graceful رو ارسال بکنی. یا اگر seek term اومد این command رو اجرا بکنی. و همینطور میبینین که برای مقیم کردن این برنامه برای زمانی که قرار لینوکسمون بوت میشه این سرویس بیاد بالا، توی تارگت مالتی یوزر خودش رو تعریف کرده. تارگت مالتی یوزر تارگتیه که برای لود شدن لینوکس توی مود متنی استفاده میشه که به صورت پیش فرض هم وقتی لینوکس تو بوت میشه اولین تارگتی که اجرا میکنه مالتی یوزر هست. شما از طریق سیستم سیتی گت دیفالت میتونید ببینید که وقتی لینوکس تو بوت میشه اولین تارگتی که اجرا میشه چیه و با کامند سیستم سیتی set dash default میتونید set بکنید که مثلا دفعه بعدی که لینوکس تو بوت میشه با چه تارگت فایلی رو اجرا بکنه که با اون مود عملا بیاد بالا. حالا من البته لینوکس هم توضیح گرافیکی نیست اینجا نصب کردم، ولی اگر من به واسطه گروه یام گروپ اینستال گنوم دسکتاپ بیام مجموعه پکیج های مرتبط با دسکتاپ گنوم رو نصب کنم، بعدش میتونم کامند سیستم سیتیل set default graphical dot target رو اجرا بکنم که بتونم از این طریق به لینوکس هم بگم که دفعه بعد من ریبوت کردم لینوکس هم رو تو مود گرافیکی بیار بالا. حالا من اگر بیام سیستم CTL enable بکنم HDB دیم رو، میبینید که بلا فاصله میره یه سیمبالیک لینک میسازه توی شاخه ETC system D system multi user dot target. توی شاخه once یک سیمبالیک لینک درست میکنه به اسم HDB D service و اون رو اشاره میده دقیقا به یونیت فایلی که توی شاخه /usr lib system D system HDB D service داره. با این کار باعث میشه وقتی ما دیفالت تارگت اون موقعی که لینوکس بوت میشه مالتی یوزر هست، با سیمبالیک لینک شدن این یونیت فایل درون شاخه دات وانس اون تارگت به خود یونیتش خودش رو تو فلو بالا اومدن لینوکس قرار میده که باعث میشه دفعه بعد که لینوکستون رو ریبوت میکنید دیمن HDBD استارت بشه. الان من اگه این فایل رو LL بکنم میبینید که این فایل خودش یک سیمبالیک لینکی هست که داره به شاخه USR lib system d system HDBD service اشاره میکنه که به این صورت خودش رو در فلو بوت لینوکس قرار میده که بتونه دیمن خودش رو استارت بکنه، یعنی از سیستم دی بخواد که دیمنش رو استارت بکنه. خب برمیگردیم به اسلاید ها. خب مطلب بعدی که میخواییم در موردش صحبت کنیم target units هست. تارگت یونیت ها یه سری فایل هایی هستن که برای شما اون فانکشنالیتی هایی که نیاز داری که روی سرورتون اضافه بکنید رو عملا برای شما فراهم میکنن که شما بتونید اون سرویس ها اون برنامه هایی که نیاز دارید رو به صورت با
ترتیب درست و توی زمان صحیح اونها رو لود توی حافظه بکنید که بتونید از اونها استفاده بکنید. برای چنین کاری ما به یک یونیت فایل مستقلی نیاز داریم که همطور که میدونید از تارگت یونیت فایل ها استفاده میکنیم. تعریف ساده ای که میشه برای تارگت یونیت ها متصور شد گروهی از یونیت هاست. واقعا خیلی فکر بدی نیست که شما تصور بکنید که تارگت یونیت یک فایلیه که مجموعه ای از یونیت های دیگه عضوش هستن. وقتی شما میاید میگید که یک تارگتی استارت بشه یا یه تارگتی استاپ بشه، مجموعه ای از اون یونیت هایی که وابسته به این تارگت هستن استاپ بشن یا استارت بشن. البته یه سری یونیت فایل ها هم، یه سری تارگت فایل ها هم داریم که دقیقا معادل همون سیستم ران لولی هستش که توی لینوکس های قدیمی تر وجود داشت که توی ورژن های اولی حالا رد هت استفاده می شد که برای باز هم داستان بکورد کامپتیبلیتی این فیچر ساپورت می شه. حالا اگر بخوایم یه توضیح کوتاهی در مورد ران لول داشته باشیم، ران لول مجموعی از سرویس ها بودش که تعیین می کرد که چه برنامه ها و چه سرویس هایی مثلا توی مود متنی اجرا بشن یا توی مود گرافیکال اجرا بشن یا توی مود مثلا رسکیو اجرا بشن و چیزهای مختلف دیگه. منتها تارگت یونیت ها خیلی فراتر از این حرف ها رفتن. هرچند میتونین ران لول رو کامل برمون پیاده سازی بکنم، ولی ما خیلی کار بیشتری میتونیم با اونها انجام بدیم. میتونیم توی سطح تارگت حتی دیپندنسی تعریف بکنیم که بگیم مثلا اگر تارگت فرضاً مالتی یوزر داره اجرا میشه، خود مالتی یوزر به مثلا تارگت یونیت لوکال افس قبلش نیازمنده که قبل اینکه مثلا ارزم به خدمتتون که مالتی یوزر بخواد به صورت کامل اجرا بشه، باید اول لوکال افس مثلا تارگتش اجرا بشه و یونیت هایی که زیر مجموعه تارگت لوکال افس هستن اجرا بشن تا بعد مثلا بتونه مالتی یوزر کارش رو به پیش ببره. ولی خب برای شروع بد نیست که ما تصور بکنیم که واقعا تارگت یونیت ها قرار یونیت هایی باشن که مجموعه ای از یونیت های دیگه هستن که وقتی که شما اون تارگت رو استارت میزنید باعث میشه که یونیت هایی که زیر مجموعه تارگت هستن فراخوانی بشن و فعال بشن. خب یونیت فایل ها توی سیستم دی میتونه استاتوس های متفاوتی داشته باشه. مثلا استاتوس اول استاتوس لودد، به این معنی که این یونیت فایل الان پردازش شده و فعال هست و آماده به کار هستش. استاتوس بعدی اکتیو رانینگ، به این معنیه که شما اون یونیت فایلتون رو استارت کردین که باعث شده که الان یک یا چند برنامه الان به واسطه این یونیت فایل فعال باشن. اکتیو اگزیتد به این معنی هستش که به صورت موفقیت آمیز اون یونیت فعال شده، کارش رو تموم کرده و متوقف شده. اکتیو ویتینگ به این معنی هستش که الان رانینگ و منتظر یک اتفاقی هستش که یک اکشنی رو انجام بده. این اکتیو به معنی نات رانینگ هست که فعال نیست. اینیبل به این معنیه که توی بوت بعدی که لینوکستون رو ریبوت میکنید میاد بالا یا فعال میشه یا نه. دیسیبل به این معنیه که فعال نمیشه توی ریبوت بعدیتون. و استاتیک به این معنیه که این یونیت فایل اینیبل نیست، یعنی به عنوان اینکه توی زیرگروه حالا یه تارگت فایلی باشه که فعال بشه نیست، ولی ممکنه که با توجه به دیپندنسی هایی که روی یونیت هایی که فعال میشن وجود داره، مثلا با همون افتر و بیفور و یا وانس و چیزهای مختلفی که تعریف میکنیم، ما یه انشعابی هم به اون یونیت فایل بدیم و اون یونیت فایل هم در اثر حالا دیپندنسی هایی که یونیت های دیگه ای که فعال هستن و اینیبل هستن بتونه فعال بشه.
خب در مورد آیسولیت کردن تارگت ها هم که توی ماشینمون دیدیم، میتونیم به واسطه آیسولیتینگ ما یه تارگتی رو مجبور بکنیم که به یک بار تمام یونیت فایلاش اجرا بشن. منتها نکته‌ای که وجود داره اینه که همه تارگت یونیت ها قابل آیسولیت شدن نیستن، حتما باید کانفیگ آیسولیتبل بودن براشون ست بشه که میتونیم با کامند سیستم سیتیل آیسولیت اسم فایل تارگتمون یک تارگتی رو آیسولیت بکنیم. همطور که قبلا بهتون گفتم یک سری ما تارگت فایل داریم که معادل ران لول ها توی ساختار قدیمی سیسپینیت هستن، مثلا پاور آف دات تارگت هم معادل ران لول 0، ریبوت دات تارگت معادل ران لول 6 هست، مالتی یوزر تارگت معادل ران لول 3 هست، ریسکیو دات تارگت معادل ران لول 1 هست که همون یه جورای شبیه سیف مود ویندوزه، گرافیکال دات تارگت هم مود گرافیکمون هست که توی معادل ران لول 5 هست. خیلی سریع بخوام توضیح بدم، هرچند از اسمشون مشخص هر کدوم برای چه کاریان. power of the target که همون ران لول 0، موقعی که ما اینیت میکردیم به ران لول 0 توی لینکس های قدیمی تر ماشینمون خاموش میشد. ران لول 6 هم همینطور، اگر اینیت میکردیم به ران لول 6 لینوکسمون ریبوت میشد. rescue یه جور معادل سیف مود داشت، حالا اگر مثلا به هر دلیلی ما نیاز داشتیم که توی یه مود خیلی مینیمالی بیایم بالا و یه سری تنظیماتی رو تصحیح بکنیم، میتونستیم با مود ران لول 1 بیایم بالا که توی توضیح 7 به بعد رد هت و سنت او اس با تارگت ریسکیو این کار قابل انجام. مالتی یوزر دات تارگت که همون تارگت دیفالت او اس فعلی خودمون هست که توی مود متنی میاد بالا، قدیم تر این کار با ران لول 3 انجام میدادن. گرافیکال دات تارگت هم تارگت فایلی هستش که برای لود کردن لینوکسمون در مود گرافیکی استفاده میشه که قدیم ترها با ران لول 5 این کارو میکردن. حالا توی توضیح 7 به بعد ما عملا با سیستم سی تی اس ست دیفالت کردن حالا هر یک از این تارگت هایی که آیسولیتبل هستن مشخص میکنیم که لینوکسمون وقتی بوت میشه تو چه مودی بیاد بالا. توی لینوکس های قدیمی تر و قبل ورژن 7 اون موقع توی شاخه استش etc یه فایلی وجود داشت به اسم init tab که اونجا مشخص میکردن که لینوکسشون بوت میشه با چه ران لولی بیاد بالا و با توجه به حالا شاخه استش etc init دادی که وجود داشت و سرویس هایی که وجود داشت، یه سری شاخه دیگه هم وجود داشت مثلا به اسم استش etc مثلا rc0.d یا rc1.d یا rc3.d یا rc5.d یا rc6.d که اونها عملا مشخص میکردن که توی دایرکتوریاشون توی چه ران لول چه سرویسی باید فعال میشد، که اون موقع کاری که میکردن اینطوری بودش که توی هر کدوم از اون شاخه‌های مثلا rc1.d یا rc3.d یه سری سافت لینک می ساختن که مدل نوشتنشون هم به این صورت بود که اون سافت لینک هایی که با حرف اول S شروع می شدن و اشاره داشتن به فایل اسکریپتشون توی شاخه etc.init.d، اونهایی که با S شروع می شدن و حالا یه عددی هم که جلوشون بود که عملا نحوه ترتیب استارت زدنشون بود بر این اساس استارت می شدن، و اونهایی هم که با حرف اول کی شروع می شدن و عدد بعدی که باسم نحوه ترتیب اجرا شدنشون بود توی اون ران لول متناظر استاپ می شدن. در مورد ست کردن دیفالت تارگت هم که خب توی اسلایدهای قبلی صحبت کردیم که شما می توانید از طریق کامند سیستم سیتیل گت دیفالت ببینید که تارگت دیفالت شما که موقعی که لینوکستون بوت میشه و چه تارگتی بالا میاد، و از طریق کامند سیستم سیتیل ست داش دیفالت هم میتونید تعیین بکنید که با کدوم تارگت فایل عملا شما بوت بکنید. خب بحث بعدی که میخواییم در موردش صحبت کنیم گراب 2 هست. گراب 2 برنامه این که به عنوان بوت لودر
لینوکس شما عمل میکنه، موقعی که سیستمتون رو روشن میکنید اون منوی اولی که ظاهر میشه که شما انتخاب میکنید که لینوکستون رو تو چه مودی بوتش بکنید که از منو انتخاب میکنید در انتر میکنید، اون همون برنامه گراب 2 هست که عملا وظیفه داره که وقتی که کامپیوتر شما رو روشن شده و با اون سیستم عامل کوچیک بایاس داره کارها رو جلو میبره، به شما کمک بکنه که شما بتونید کرنل خودتون رو وارد مموری بکنید و بعد یه جامپی روی اون کرنل انجام بده که بعدش حالا کرنل بیاد دونه دونه سرویس ها و ماژول ها و درایور ها و برنامه ها رو لود بکنه که در نهایت سیستم عامل رو بتونه تحویل شما بده. شما به عنوان یک ادمین سیستم بعضی وقت نیاز دارید که بتونید فایل گراب 2 رو کانفیگوریشنش رو تغییراتی توش بدین، یه سری فرضاً ممکنه که یه سری اتفاقاتی بیفته که لینوکس شما درست بوت نشه، گراب 2 جاییه که شما میتونین تنظیم بکنید کرنلتون رو با یه سری آپشن های خاصی بیاید بالا، مثلا بیاید مود رسکیو یا یه مودی که فرضاً شما با یه فضای خیلی مینیمالی بیاید بالا و اونجا مثلا فرضاً بخواید یه تنظیم رو تغییر بدید رو ریبوت کنه. مثلا یه مثال خیلی سادهش میتونه این باشه که شما پسورد یوزر روتتون رو فراموش کردین و الان هیچ جوره نمیتونید لاگین بکنید، اون وقت میتونید مثلا با گراب 2 تنظیم بکنید، به کرنلتون بگین که توی وضعیتی بیاد بالا که از شما آتنتیکیشن نخواد و شما اونجا بیایید بالا پسورد یوزر روت رو عوض بکنید و در نهایت مجددا ریبوت بکنید و بتونید با فرآیند نرمال سیستمتون به لینوکستون لاگین بکنید. یکی از جای متداولی که به عنوان یه انتری پوینت استفاده میشه که ما بخوایم تغییراتمون رو روی گراب اعمال بکنیم، شاخه اسمش ETC Default Grab هست که یکی از مهمترین بخشای این کانفیگ قسمت گراب CMD Line Linux هست که پارامترهایی رو که ما برای کرنل ارسال میکنیم یا بهتر بگم گراب برای کرنل ارسال میکنه اینجا تعیین میشه که اگر نیاز باشه ما بخوایم تغییری رو رفتار کرنل اعمال بکنیم از طریق ست کردن این پارامترها میتونیم این کار رو انجام بدیم. خود کانفیگ فایل برنامه گراب 2 تو شاخه استش بود گراب 2 استش grab.cfg هست که توصیه میشه که خودتون هیچ وقت به صورت مستقیم این فایل رو دستکاری نکنید، چون اینکه هر اشتباهی توی تنظیم این فایل کانفیگ فایل باعث میشه عملا گراب 2 شما از کار بیفته و عملا دیگه هیچ وقت لینوکس شما بوت نشه. واسه همین تغییر دادن این فایل اگر اشتباهی اتفاق بیفته میتونه برامون پرهزینه باشه. منطقه کاری که توصیه میشه انجام بدین موقعی که اگر دوست دارید گراب رو تغییر بدین این هستش که اول برید تو شاخه etc default grab تنظیمت رو اونجا موقت اعمال بکنید، بعد به واسطه کامند grab2-mkconfig بخواید که براتون گرابتون رو تنظیم بکنه و استاندارد آوتپوت اون رو ریدایرکت بکنید به شاخه اسلش بود گراب 2 grab.cfg. حالا مثلا به عنوان مثال یکی از آپشنایی که میتونه دستخوش تغییر بشه تیکه پارامترهای آخری RHGB quiet هست که اگر این رو شما فرضاً بردارین تو زمانی که لینوکستون داره بوت میشه اون مسیجایی که خیلی عجیب غریب هم هست ممکنه اند یوزرتون اگه اونتون رو ببینه اصلا باش ارتباط برقرار نکنه رو حذفش بکنید که یوزر فقط منتظر بشه لینوکسش بوت بشه و این جزئیاتی که میتونه برای اند یوزر بی معنی باشه رو بهش نشون ندیم. ولی خب برای شمایی که به عنوان یک سیستم ادمین قرار هست کار بکنین قطعا این پارامترها پارامترهای با ارزشیه و اگر به هر دلیلی لینوکستون توی بوت شدنش فیل بشه همونجا از همون توضیحات میتونید استفاده بکنید و ترابل شوت بکنید ببینید که کجای کار مشکل داره و بعد لینوکستون رو فرضاً تو مود رسکیو بوت بکنید که بخواید مشکل رو برطرف کنید. تو استای بعدی یه تمرینی تعریف شده، من این رو به حساب وظیفه خودتون میذارم و شما رو میسپرم که به این تمرین رو انجام بدین. همین کلیت کار به این صورته که ما بریم فایل boot grab to grab.cfg رو ادیت بکنیم و پارامتر rhgb و quiet رو از پارت grab cmd line linux حذفش بکنیم و بعد
در نهایت این کانفیگ فایل رو اعمال بکنید و بعد لینوکستون رو ریبوت بکنید که ببینید تغییر به چه صورت اتفاق میفته. بحث ما در مورد این فصل همجور به پایان میرسه. ممنونم از توجهتون. مرسی.